آب داره چکه میکنه. تو بیداری؟ داشتم به شور و حال عروسی فکر میکردم. چه بریز به پاشیم بود. این روزا مردم این دیوونه ها پول خرج میکنن. 100 تا لباس برای عروس، برای فامیلا جدا، برای خدمه هم 5 تا لباس گذاشته بودن. به به. بعدم میدونی لباس خدمتکارا از 7000 تا کمتر نبود. بخواب دیگه. یهو که خوابم نمیبره. با همین فکرها کم کم میخوابم. تو نگران نباش. صبحانت سر وقت آماده است. برای این نمیگم مهوش. خودم صبحونه رو درست میکنم. تو با خیال راحت بخواب. درست میکنم. تو بخواب. برای چی میخندی؟ هیچی، همینجوری. یکیو که اسکل میکنی چطوری خندت نمیگیره؟ کیو اسکل کردم؟ دوست تو. با قیافه جدی گفتی بله، پس فردا میام. من واقعا دروغ نگفتم. یعنی واقعا میخوای بری؟ تو چی فکر میکنی؟ من فکر کردم همین جوری گفتی که میرم. اونم تا آخرین لحظه دست بر نمیداشت. اون که اصرار میکرد، ولی منم واقعا گفتم که میری. خیلی جدی. خب من اون روز چی بپوشم؟ ولش کن، یه چیزی گفتم. قرارداد که امضا نکردیم. صبح زنگ بزن بگو نمیتونیم بیایم. ببین، همون ساری مشکیت رو تنت کن. اون که کمرش معلومه؟ تو داری چی میگی؟ بابا فرصت داری دیگه. یه بلیز جدید بدوز. تو به همه جاش فکر کردی نه؟ اونم انقدر داشت اصرار میکرد، به نظرم درست نبود قبول نکنم. ولی اگه تو بخوای میتونم فردا زنگ بزنم و عذرخواهی کنم، بگم نمیتونیم بیایم. هر جور میلته. خیلی دیره، بخواب. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.